نازنین هستم. خوش اومدید به یک ویدیو آموزشی دیگه. در این ویدیو در مورد هدیه کریسمس یوتیوب، گیفت ممبرشیپ به مخاطب ها و همچنین جدیدترین آپدیت های یوتیوب صحبت میکنیم. تا آخر ویدیو همراه من باشید. جدیدترین اخبار اگر که شنیده باشید این بود که یوتیوب ماهیانه 10 ممبرشیپ رایگان به کانال شما میده. اگر ممبرشیپ رو برای کانالتون فعال کرده باشید، لینک آموزشیشو اینجا قرار میدم که بتونید ممبرشیپ رو فعال کنید. اگر ممبرشیپ رو فعال کرده باشید و قیمت ممبرشیپ شما کمتر از $5 باشه، شما میتونید در لایو استریم خودتون ماهیانه 10 عضویت رایگان یا همون 10 ممبرشیپ رو به ویورهای خودتون در حین لایو اهدا کنید. برای این کار در حین لایو استریم روی علامت $، کلیک میکنید. سپس بر روی ممبرشیپ گیفتینگ کلیک میکنید، یعنی هدیه عضویت، و سپس بر روی گیفت 5 ناو، یعنی اکنون 5 هدیه رو اهدا میکنید. بسته های هدیه 5 تایی هستند که 2 بار در ماه میتونید توزیع کنید و اگر استفاده نکردید ماه بعد میسوزه، یعنی این اضافه نمیشه به هدیه ماه بعد شما. در حقیقت این گزینه‌ای هست برای پیشرفت کانال‌های کوچیک که به تعداد ممبرشیپ یا اعضای کانالشون اضافه کنن و این اعضای کانال جدید ممکنه که برای همیشه هر ماه عضویت رو خریداری کنند. در واقع این هدیه 1 ماهه هست که شامل ایموجی های سفارشی شده، عضویت کانال و چیزای دیگه میشه، یعنی خدماتی که توی ممبرشیپ ارائه میدید و اول هر ماه 10 هدیه به کانال شما داده میشه که توی همون 1 ماه فرصت دارید استفادهش کنید. شما میتونید با آخر لینک کانالتون allow gifts رو اضافه کنید، یعنی به این صورت که در تصویر میبینید youtube.com/handle کانالتون و بعد /allow gifts. به این صورت به اشتراک بذارید این لینک رو با مخاطب هاتون که اونها مطلع بشن که شما توی لایو هاتون ممبرشیپ رایگان رو هدیه میدید. چه ممبر اون کانال باشید چه نباشید، شما میتونید گیفت ممبرشیپ رو خریداری کنید. خرید هدیه رایگان ممبرشیپ در دستگاه‌های اندروید در دسترسه و به زودی به دستگاه‌های iOS هم اضافه میشه. ویورها میتونن از طریق لایو چت و یا از طریق دکمه جوین روی کانال شما گیفت ممبرشیپ رو دریافت کنن. اگر از این 2 طریق نتونستن هدیه رو دریافت کنن، ممکنه که کانال اون ویور برند باشه. برند اکانت ها نمیتونن هدیه ممبرشیپ رو دریافت کنن. در حین لایو روی گیفت کلیک کنید و گزینه allow gifts on this channel رو روشن کنید. وقتی که یک ممبرشیپ اهدا میشه، درآمد اون به صورت 70/30 توزیع میشه، یعنی 70% صاحب کانال، 30% یوتیوب. هدیه های عضویت تکراری نیستن و ویورها نیازی نیست که مبلغی برای اون پرداخت کنن و به وسیله ایمیل مطلع میشوند یا پیغامی در لایو چت. یوتیوب میگه این گیفت رو به مخاطبهای وفادار اهدا میکنه، کسایی که همیشه کانال شما رو دنبال میکردن، ویدیوهاتون رو تماشا میکردن، احتمال بیشتری داره که این گیفت رو دریافت کنن. سازنده ها میتونن گیفت آیکون رو در بالای لایو چت پین کنن. هدیه در لایو استریم فعلا در دسکتاپ و گوشی‌های اندروید قابل استفاده است. آپدیت بعدی در مورد لایو استریم هست اینکه شما با گزینه چنل اکتیویتی، یعنی فعالیت کانال، در قسمت لایو استریم میتونید سابقه چت کاربر، چت هیستوری
و سایر فعالیت‌های نظارتی رو ببینید. این گزینه چنل اکتیویتی لایو استریم فعلا در دسکتاپ فعال هست و به زودی در موبایل هم فعال میشه. شما و مادریتورها میتونید به تاریخچه کاربر در لایو چت دسترسی پیدا کنید به وسیله کلیک کردن روی چنل اکتیویتی در منو. چنل اکتیویتی به شما چه چیزی رو نشون میده؟ عکس پروفایل کاربر، هندل کاربر، تاریخی که در یوتیوب کانال ایجاد کرده، تعداد سابسکرایبرها و همچنین پیغام هایی که در لایو چت شما گذاشته. حد اکثر 50 پیام برای هر لایو استریم به شما نمایش داده میشه. همچنین اقداماتی که شما برای اون کاربر در لایو انجام دادید در 1 سال گذشته نمایش داده میشه. پیام هاشو حذف کردید، تایم اوت گذاشتید یا هایدش کردید از چت. تمامی اینها در چنل اکتیویتی به شما نشون داده میشه. مادریتورها کسانی هستند که لایو استریم شما رو مدیریت میکنن. 2 نوع مادریتور داریم، منیجینگ مادریتور و استاندارد مادریتور. تفاوت‌های اینها با هم دارن و همچنین نحوه تنظیمات لایو استریم رو در یک ویدیو جداگانه بیان میکنم. آپدیت بعدی در مورد گوشی‌های iOS هست که میتونن ویدئوی بلند رو به شورت ویدئو تبدیل کنن و لی اوت رو در گوشی تنظیم کنن. اگر در اپلیکیشن یوتیوب دکمه ریمیکس رو بزنن و سپس edit into short و بعد قسمتی از ویدئوی بلندشون رو انتخاب کنن برای شورت ویدئو، دکمه به نام لی اوت در زیر ویدئو نمایش داده میشه. با کلیک بر روی دکمه لی اوت های مختلف رو میتونن برای شورت ویدئوشون انتخاب کنند. پس دکمه لی اوت برای تنظیمات ساخت شورت ویدئو در iOS اضافه شده. آپدیت جدید بعدی در مورد پادکست هست که فعلا در آمریکا اجرا میشه. کسانی که از گوگل پادکست استفاده میکنن میتونن گزینه اکسپورت سابسکریپشن را ببینن و پادکست های خودشون را به هر اپ دیگه میخوان مثل یوتیوب میوزیک اپ منتقل کنند. از ماه مارچ 2024 شنوندگان در آمریکا میتونن از گوگل پادکست استفاده کنن و همچنین اشتراکشون رو منتقل کنن به برنامه‌های دیگه از جولای 2024 و یوتیوب در آینده این امکان رو برای مناطق دیگه گسترش خواهد داد. فیلتر جدیدی به قسمت انالیتیکس اضافه شده برای نیو ویور و ریترنینگ ویور، مخاطب‌های جدید و مخاطب‌هایی که دوباره برمیگردن به کانال. شما میتونید این فیلتر رو انتخاب کنید که ببینید که نیو ویور چقدر واچ تایم برای شما داشتن یا اینکه چقدر ویو داشتن و یا ریترنینگ ویور آمارشون رو جداگانه نگاه کنید. امکانات جدیدی برای اعضای پرمیوم اضافه شده که اگر روی آیکون کانال کلیک کنن گزینه Your Premium Benefits رو میبینن. اگر کلیک کنن امکانات جدیدی که اضافه شده رو میتونن مشاهده کنن. یکی از اونها افزایش کیفیت ویدیو هست برای اعضای پرمیوم در گوشی‌های اندروید، وب و اسمارت تیوی و همچنین iOS که نسخه گسترش یافته بیت ریت 1080 رو میتونن تماشا کنن. آپدیت بعدی در همه دستگاه‌ها در دسترس هست. اگر شما هنگام تماشای یک ویدیو اون رو استاپ کنید و به دستگاه دیگه برید و اون ویدیو رو پلی کنید، میتونید ویدیو رو از ادامه جایی که استاپ کردید تماشا کنید. یوتیوب در آینده گزینه‌ای رو هنگام آپلود اضافه خواهد کرد که از شما میپرسه که
آیا محتواتون رو به وسیله هوش مصنوعی ساختید یا نه. و پیغامی رو در زیر ویدئو به مخاطب نشون میده که این ویدئو توسط هوش مصنوعی ساخته شده یا نه. شما حتما باید این گزینه رو هنگام آپلود به درستی پاسخ بدید، وگرنه ممکنه که از طرف یوتیوب اخطار دریافت کنید و یا کانال شما از حالت مانیتایز خارج بشه و یا محتوای شما حذف بشه از یوتیوب. این پیغام به صورت altered or synthetic content در دیسکریپشن نمایش داده میشه. امیدوارم این ویدیو مفید بوده باشه. با لایک و سابسکرایب حمایت کنید. در کامنت ها بنویسید که موضوع ویدیو بعدی چی باشه. سوالات شما رو پاسخ خواهم داد.